به نام خالق هستی، روانشناسی فروش، فصل 8، پارت 1. 10 اقدام مهم برای موفق شدن در فروش. صادق باشید. این ایدئال بزرگ شماست. اگر در بهترین حد خود ظاهر شوید، کار بیشتری نمی توانید بکنید. H.W. درسر. 20% فروشندگان واقع در رأس 80% مداخل ناشی از فروش را به جیب می‌زنند. 5 تا 10% اول فروشندگان موفق به مقدار زیاد بیش از این عایدی می‌برند. هدف شما باید این باشد که ردیف یکی از بهترین فروشندگان قرار بگیرید. خوشبختانه این کار ساده‌تر از آنی است که تصورش را می‌کنید. موفقیت قابل پیش بینی است. یکی از نقاط عطف زندگی من مربوط به زمانی بود که با قانون علت و معلول آشنا شدم. بر اساس این قانون برای هر معلول مانند درآمد سطح بالا علت یا علتهایی وجود دارد. اگر کاری را که سایر موفقها انجام می‌دهند شما هم انجام بدهید، سرانجام به همان نتایج آنها می‌رسید. در باقی مانده صفحات کتاب می‌خواهم برخی از دلایل مهم موفقیت در فروش را با شما در میان بگذارم. هرچه این مورد را بیشتر تمرین کنید، نتایج بهتری به دست می‌آورید. وقتی این نقطه نظرها را آموختید، می توانید آنها را بارها و بارها تمرین کنید. این گونه در صفحه پیشتازان حرفه خود قرار می گیرید. 1. کاری را که دوست دارید انجام بدهید. تمام فروشندگان به واقع موفق و پردرآمد عاشق کارشان هستند. شما هم باید بیاموزید که کارتان را دوست بدارید و بعد متعهد شوید تا در حرفه‌تان به حد عالی برسید. هر اندازه وقت لازم است صرف کنید. هر بهایی را که لازم است بپردازید. هر کاری را که لازم است انجام بدهید تا در کاری که می‌کنید بهترین شوید. متعهد شوید که در ردیف بهترین ها و در شمار 10% بالا قرار بگیرید. در صف بهترین ها قرار گرفتن یک انتخاب است. متاسفانه اغلب اشخاص عمری را در کنار فروش صرف می کنند و هرگز به ذهنشان خطور نمی کند که باید در کاری که می کنند در ردیف بهترین ها قرار بگیرند. اما خبر خوش این است که مجبور نیستید در دنیا بهترین باشید تا زندگی فوق‌العاده داشته باشید. موفقیت در فروش از آن کسی است که تنها اندکی از دیگران بهتر است. عزت نفس و موفقیت. قبلا درباره اهمیت عزت نفس و موفقیت صحبت کردیم. روانشناسان به این نتیجه رسیدند که تا ندانید در کاری که می کنید از تبحر کافی برخوردارید، هرگز به احساس خوب نمی رسید. هرگز نمی توانید خودتان را به عنوان یک انسان ارزشمند دوست بدارید، مگر آنکه در حرفه‌تان توانمند ظاهر گردید. علت ناراحتی و ناخشنودی بسیاری از اشخاص این است که وقتی صبح از خواب بیدار می شوند و در آینه به خود نگاه می کنند، نگاهشان به کسی می افتد که هیچ زمینه‌ای در سطح عالی قرار ندارند. مردها به خصوص زمانی به احساس خود ارزشمندی می رسند که بدانند در کاری که می کنند عالی هستند. اگر مرد در کاری که می کند آنقدرها خوب نباشد و دیگران هم این صلاحیت او را به رسمیت نشناسند، از کاری که می کند راضی به نظر نخواهد رسید. می توانید بهترین باشید. هر کسی می تواند در کارش در سطح عالی قرار بگیرد. همه از توانایی بهترین شدن برخوردارند. انگار طبیعت در همه ژن بهترین شدن را فراهم آورده است. این به خود اشخاص مربوط است که زمینه بهترین شدن را پیدا کند و بعد با تمام وجود بکوشد در آنچه تواناییش را دارد در سطح بهترین ها قرار بگیرند.
مایکل جردن، بازیکن حرفه‌ای بسکتبال، از مهارت فوق‌العاده‌ای برخوردار بود. زمانی که خبرنگاری به او گفت شما خیلی خوش اقبال بودید که با چنین استعداد و مهارتی متولد شدید، جردن در جواب گفت استعداد در همه هست، اما نمایاندن این استعداد به تلاش فراوان احتیاج دارد. خیلی ها به اشتباه گمان می کنند اگر از استعداد و توانمندی برخوردار باشند خود به خود در صف عالی ها و بیکم و کاست ها قرار می گیرند و این در حالی است که رسیدن به صف بهترین ها مستلزم سالها تلاش و کوشش است. چیزی جای سخت کوشی را نمی گیرد. 2. دقیقاً تصمیم بگیرید که چه می خواهید. در شرایط ابهام به سر نبرید. دقیقاً مشخص کنید که از زندگی خود چه می خواهید. این را به این عنوان هدف خود قرار بدهید و بعد مشخص سازید. چه بهایی برای آن می خواهید بپردازید. اغلب اشخاص هرگز این کار را نمی کنند. با توجه به بررسی‌های صورت گرفته تنها 3% اشخاص هدف‌های مکتوب دارند و اینها پردرآمدترین مردمان در حرفه خود هستند. اینها کسانی هستند که تکان می‌دهند و به حرکت در می‌آیند. اینها خلاق و نوآور هستند. اینها بهترین کارفرمایان و فروشندگان هستند. تقریباً همه برای آنها کار می کنند. پس نتیجه می گیریم تنها 3% اشخاص هدفهای مکتوب دارند و اینها پردرآمدترین مردمان در حرفه خود هستند. فرمول هدف. حالا به یک فرمول هدف مرحله اشاره می کنیم که می توانید برای هدف گذاری و دسترسی به آن از این فرمول استفاده کنید. هر جایی که بروم این را آموزش می دهم. این اغلب زندگی شرکت کنندگان در همایش‌های مرا متحول ساخته است. اول دقیقاً مشخص کنید که چه می خواهید. اگر می خواهید درآمد خود را افزایش بدهید، دقیقاً مشخص کنید می خواهید چه درآمدی داشته باشید. 2. هدف خود را مکتوب کنید. هدفی که مکتوب نباشد یک خیال و رویاست و در پس خود انرژی و قدرتی نهفته ندارد. 3. برای دستیابی به هدف خود زمانی را مشخص سازید. ذهن نیمه هوشیار شیفته ضرب العجل است تا همه نیروهای خود را فعال سازد. اگر هدفتان بزرگ و جامع است، زیر هدفهایی برای آن تعیین کنید. اگر هدف شما 10 ساله است، برای هر یک از سالها هدفی را در نظر بگیرید و بعد به طور پیوسته پیشرفت خود را با توجه به زمانهای تعیین شده اندازه بگیرید. 4. فهرستی از تمامی کارهایی که برای موفق شدن می توانید از آنها استفاده کنید تهیه نمایید. وقتی به فعالیت‌های جدیدی برخورد کردید، آنها را هم به فهرست خود اضافه کنید. 5. فهرست را با توجه به اهمیت موارد اولویت بندی کنید. این گونه متوجه می شوید که مهمترین قلم و مورد موجود در فهرست شما کدام است. 6. برای رسیدن به هدفتان دست به کار شوید. علت اصلی موفقیت اشخاص عملگرا بودن آنهاست. ناکام‌ها همیشه برای ناکامی خود توجیهاتی دارند، اما دیری نمی‌گذرد که اثری آنها تمام می شود و به همان جایی که قبلا بوده اند برمی گردند. 7. همه روزه کاری صورت دهید تا شما را به جانب مهمترین هدف خود به حرکت درآورد. این کار را سالی 365 روز انجام بدهید. 10. هدف را بلا فاصله مشخص سازید. در اینجا لازم است تمرینی انجام بدهید. برگ کاغذی بردارید و در بالای صفحه کلمه هدفها به همراه تاریخ امروز را بنویسید. بعد 10 هدفی را که در 12 ماه آینده می خواهید به آن دسترسی پیدا کنید مکتوب نمایید.
این تمرین 3 تا 5 دقیقه از وقت شما را می گیرد. وقتی فهرست 10 هدف را مشخص ساختید، فهرست را مرور کنید و از خود بپرسید کدام یک از هدفهای این فهرست را اگر در مدت 24 ساعت تحقق بخشم، بیشترین تأثیر مثبت را در زندگی من بر جای خواهد گذاشت. پاسخ به این سوال مهمترین هدف و مقصد شما را مشخص می سازد. حالا این هدف را به بالاترین بخش برگه خود انتقال بدهید و آن را به روشنی و با تمام جزئیاتش بنویسید. کاری کنید که قابل اندازه‌گیری باشد. برای رسیدن به آن زمانی را مشخص سازید. تمام کارهایی را که برای رسیدن به این هدف باید انجام بدهید مشخص کنید. این فهرست را اولویت بندی کنید. اقدام کنید و دست به کار شوید و بعد همه روزه برای دسترسی به هدفتان کاری صورت دهید. هدف اصلی و قطعی شما. وقتی صبح از خواب بیدار می شوید به این هدف خود بیندیشید. وقتی طی روز کار می کنید به این هدف خود بیندیشید. درباره این هدف با اشخاصی که در زندگی شما مهم هستند بحث کنید. شبها قبل از خواب به این هدف بیندیشید. به این فکر کنید که وقتی به این هدف خود رسیدید چگونه به نظر خواهید رسید. پیوسته تصور و تجسم کنید که به هدفتان دست پیدا کرده اید. پیشا پیش مصمم شوید تا زمانی که به این هدف نرسید دست از تلاش بر ندارید. زندگی خود را تغییر بدهید. این تمرین زندگی شما را متحول می سازد. اگر از نظم و ترتیب و عزم راسخی برخوردار باشید تا اقدامات توضیح داده شده در بالا را انجام دهید و در مدت 1 سال یا کمتر از آن به هدف خود برسید، زندگیتان شکل و شمایل دیگری پیدا خواهد کرد. نسبت به خود احساس بسیار خوبی پیدا می کنید و در تمامی زمینه‌های زندگی پیشرفت می‌کنید. اشخاص و موقعیت‌هایی را به زندگیتان فرا می‌خوانید که می‌توانند به شما کمک کنند. این گونه معجزه به وقوع می‌پیوندد. 3. با پشتکار و عزم راسخ از هدفتان حمایت کنید. وقتی شروع کردید حتی فکر شکست خوردن را از سرتان بیرون کنید. با اراده و پشتکار از هدفتان حمایت کنید. از هیچ اقدامی فروگذار نکنید. تعهد کافی داشته باشید. مصمم شوید که هیچ عاملی مانع از آن نخواهد شد که به هدف خود دست پیدا کنید. طرز برخورد شما با ناملایمات، مشکلات و نومیدی‌ها مشخص می‌کند که 1، 2 یا 3 سال دیگر در کجا قرار می‌گیرید. فیلسوف یونانی زمانی گفت شرایط انسان را نمی‌سازد بلکه او را به خودش می‌نمایاند. اپیکتوس. 4. متعهد شوید که در تمام مدت عمرتان مطلب بیاموزید. ذهن شما بزرگترین سرمایه شماست. کیفیت اندیشه شماست که کیفیت زندگی شما را تعیین می کند. به یادگیری مادام العمر متعهد شوید و در این زمینه هر چه بگوییم کم گفته ایم. چندی پیش یکی از دانشجویان دانشکده پرسشنامه 39 سوالی را برای همه مدیران عامل شرکت‌های فورچون 500 ارسال کرد. 83 مدیر عامل این پرسشنامه را تکمیل کردند و آن را پس فرستادند. این تعداد پاسخ از ناحیه مدیرانی که سرشان به شدت شلوغ است بسیار زیاد و قابل تعمق است. این دانشجو پس از مرور پرسشنامه ها به این نتیجه رسید که این رهبران تجاری چه عواملی را برای موفقیت ضروری می دانند. شاید مهمترین نکته‌ای که آنها به آن اشاره کردند این بود هرگز از یاد گرفتن دست نکشید. این مطلب در مورد شما هم کاربرد دارد. ذهن شما قدر کار شما را می داند.
بخوانید، گوش بدهید، برنامه‌های ویدیویی و نوارهای آموزشی را ببینید و بشنوید. هرگز فراموش نکنید که ذهن ارزشمندترین دارایی شماست. هر کالایی را که بخرید پس از مدتی ارزش خود را از دست می‌دهد، اما شما می‌توانید با مطالعه و یادگیری پیوسته بر ارزش ذهن خود بیفزایید. ارزش خود را بالا ببرید. هر کس زندگی را با علم و اطلاع عملی محدودی شروع می کند که می تواند از آن برای فایده رسانی به دیگران استفاده نماید. هرچه بیشتر بیاموزید ارزشمندتر می شوید. هرچه از دانش بیشتری بهره بگیرید پاداش شما بیشتر می شود و سطح درآمدتان افزایش بیشتری پیدا می کند. وقتی روزهای زندگی را پشت سر می‌گذارید، تجربه بیشتری کسب می‌کنید، مطالب بیشتری می‌خوانید و بر مهارت‌های خود می‌افزایید. دانشتان رشد می‌کند و پاداش‌های شما در زندگی افزایش پیدا می‌کند. در زمینه موفقیت، قانون علت و معلول به شکل بیاموزید و عمل کنید در می‌آید. هرگاه مطلبی بیاموزید و آن را مورد استفاده قرار بدهید به جلو قدم برمی‌دارید. وقتی بیاموزید و به جلو قدم بردارید بار دیگر حرکت به جلوی شما آغاز می شود. هرچه بیشتر بیاموزید و آموخته های خود را به کار بگیرید سریعتر به جلو گام برمی‌دارید. همچنان بر توانمندی های خود اضافه کنید. تصور کنید که میزان دانش و علم اطلاع شما مانند آب در درون یک سطل است. سطل آب درآمد شما را مشخص می سازد. وقتی زندگی را شروع کردید، سطل دانش شما به شدت کم عمق بود. در نتیجه موفقیت‌های شما هم به شدت جزئی بودند. وقتی بر سطح دانش و مهارت خود می افزایید، سطل شما پرتر می شود و در نتیجه بر میزان پاداش و درآمد شما اضافه می گردد. اما در اینجا به مسئله‌ای برمیخوریم. سوراخی در کف این سطل وجود دارد. اگر در هر زمانی دست از یادگیری بکشید و یا اگر بر علم و اطلاع خود چیزی نیفزایید، سطل آب درون سطل شما کاهش می‌یابد. دیگران از شما عبور می‌کنند. اگر پیوسته علم و اطلاع خود را افزایش ندهید، حاشیه امنیت خود را از دست می‌دهید و دانش و معلومات شما فاقد ارزش می‌شوند. هرگز از یادگیری دست نکشید. شمار کثیری از مردمان بالغ این مطلب را به درستی درک نمی کنند. اطلاعات اولیه را می گیرند و بعد از افزودن بر آن خودداری می ورزند و بعد وقتی می بینند جوانترها از کنار آنها عبور می کنند عصبانی می شوند. کسی تا به حال به آنها نگفته که یادگیری پیوسته چه نقش مهمی می تواند داشته باشد. اگر پیوسته نیاموزید و یاد نگیرید، دانشی که دارید مرتب کم و کمتر می شود. شخص بی صلاحیت فردا کسی است که امروز بر علم و اطلاع خود اضافه نمی کند. بی سواد کسی است که دست از یادگیری کشیده است. مصمم شوید که همه روزه مطالب جدیدی بیاموزید. همه روزه کتاب بخوانید، به نوارهای آموزشی گوش بدهید. هرچه می توانید آموزش ببینید و بر دانش خود بیفزایید. 5. از وقت خود به خوبی استفاده کنید. زمان تنها چیزی است که برای فروش دارید. این سرمایه اولیه شماست. اینکه چگونه از فرصتهای خود استفاده می کنید، کیفیت و سطح زندگی شما را مشخص می کند. بنابراین مصمم شوید و تصمیم بگیرید که از این فرصت به خوبی استفاده کنید. پس نتیجه میگیریم زمان تنها چیزی است که برای فروش دارید. این سرمایه اولیه شماست.
با توجه به قانون 80-20 بعضی از کارهای شما به مراتب از کارهای دیگرتان ارزشمندتر هستند. هرچه ممکن است انجام دادن هر دو کار زمان و وقت مشابهی را به خود تخصص بدهد. هدف شما باید این باشد روی فعالیت‌هایی متمرکز شوید که به زندگی و کار شما بیشترین فایده را برساند. همه روزهای خود را با فهرستی شروع کنید. بهترین زمان تهیه این فهرست شب قبل است. هر کاری را که باید روز بعد انجام بدهید مکتوب کنید. ابتدا قرارهای ملاقات از قبل مشخص شده را بنویسید و بعد به سر وقت هر آنچه به آن فکر می کنید و باید انجام بدهید بروید. هرگز بدون فهرست کار نکنید. متخصصان مدیریت میگویند با برنامه ریزی کردن 25% بر کارایی شما افزوده می شود و یا اینکه 2 ساعت وقت برای خود ذخیره می کنید. تهیه فهرست یکی از اصول اساسی نظام مدیریت زمان و زندگی است. اولویت‌ها را مشخص سازید. پس از تهیه فهرست کارها در دست اجرا، اولویت‌ها را مشخص سازید. مشخص کنید چه عواملی اهمیت بیشتر و چه عواملی اهمیت کمتر دارند. از خود بپرسید اگر قرار باشد به مدت 1 ماه شهر را ترک کنم و قبل از آن یک کار مهم را انجام بدهم، آن چه کاری خواهد بود؟ جواب شما هرچه باشد به دور آن مورد دایره‌ای بکشید. این تمرین به شما کمک می‌کند تا آنچه را به واقع مهم است مشخص سازید. وقتی کار با اولویت خود را مشخص ساختید، می‌دانید از کجا باید شروع کنید و روی چه کاری متمرکز می‌شوید. مهمترین وظیفه پیش رو را انتخاب کنید. سوال مهمی که در زمینه مدیریت زمان می توانید بکنید این است: کدام کار است که اگر آن را به خوبی انجام بدهم بیشترین تأثیر را روی کارم بر جای می گذارد؟ همیشه کاری وجود دارد که اگر آن را به خوبی انجام بدهید می تواند روی جوابها و نتایج شما تأثیر فراوان بر جای بگذارد. می توانید این سوال را به طرز دیگری بکنید: کدام کار است که من و تنها من می توانم انجام بدهم که اگر به درستی انجام گیرد تفاوتی حقیقی در زندگی من ایجاد می کند؟ در هر ساعت از هر روز زندگی تنها یک جواب برای این سوال وجود دارد. تنها یک کار است که اگر آن را به درستی انجام بدهید تغییری در زندگی شما ایجاد می کند. این کاری است که اگر شما نکنید هیچ کس دیگری آن را برای شما انجام نمی دهد. اما اگر این کار را بکنید و آن را به خوبی انجام بدهید می تواند تفاوتی حقیقی در زندگی شما ایجاد کند. آن کار کدام است؟ آخرین پرسشی که در اولویت گذاری مطرح می کنید این است: در حال حاضر ارزشمندترین طرز استفاده از زمان در اختیارم کدام است؟ بار دیگر هر ساعت 1 بار این سوال را بپرسید. همیشه جواب واحدی برای این پرسش وجود دارد. وظیفه شما این است که مطمئن شوید کاری که می کنید در هر لحظه سودمندترین و مهمترین کاری است که می توانید انجام بدهید. توجه و تمرکز. و سرانجام آخرین نکته درباره مدیریت زمان بعد از تهیه فهرست و تعیین اولویت‌ها این است که روی مهمترین وظیفه‌ای که پیش روی شماست کار کنید. باید روی این کار به شدت متمرکز شوید و آن را به بهترین شکل انجام بدهید و به انتها برسانید. این اقدام بیش از هر کار دیگری عمل کرد و بهره‌وری شما را افزایش می‌دهد. از پیشروان تبعیت کنید. کاری را که موفق‌ها انجام می‌دهند شما هم انجام بدهید. از رهبران و پیشروان در رشته فعالیت خود پیروی کنید. از کسانی تقلید و تبعیت کنید که می‌دانید در زندگی به کجا می‌روند.
به اطراف خود نگاه کنید. کدام اشخاص را بیش از بقیه تحسین می کنید؟ کدام یک از آنها به نتایجی دست یافته‌اند که شما می خواهید در ماه‌ها و سالهای آینده خود به آنها دست پیدا کنید؟ بهترین و واجد و شرایط ترین اشخاص واقع در پیرامون خود را انتخاب کنید و آنها را الگوهای خود قرار بدهید. تصمیم بگیرید که می‌خواهید مثل آنها باشید. تا حدی که امکان دارد خود را با آنها تطبیق بدهید. اگر می‌خواهید بدانید چگونه می‌توانید فروشنده موفقی باشید، به سر وقت اشخاص مهم در کسب و کارتان بروید و از آنها توصیه و راهنمایی بخواهید. از آنها بپرسید چه کتابی را باید بخوانید، کدام برنامه‌های ویدیویی را باید تماشا کنید. از آنها بپرسید در کدام دوره آموزشی باید شرکت کنید. از نگرش‌ها، استنباط‌ها، فلسفه‌ها و روش‌های کاریشان سوال کنید. از بهترین‌ها بیاموزید. موفق‌ها همیشه به دیگران کمک می‌کنند تا به موفقیت برسند. کسانی که بیش از سایرین کار دارند و سرشان به اصطلاح شلوغ است، همیشه فرصتی پیدا می‌کنند تا به دیگران کمک کنند. وقتی از یک شخص موفق توصیه و راهنمایی می‌خواهید، آن را مد نظر قرار دهید. کاری را که آن موفق برنده انجام دادنش را به شما توصیه می‌کند، انجام بدهید. کتابی را که او توصیه کرده بخرید و بخوانید. به نواری که او توصیه کرده گوش بدهید. در دوره‌های آموزشی پیشنهادی او شرکت کنید و آنچه را که می‌آموزد به مرحله اجرا بگذارید. این گونه شرایطی فراهم می‌کنید که کسی که به شما کمک کرده بخواهد بیشتر به شما کمک کند. الگوهای خود را انتخاب کنید. در جریان یک همایش که برای بیش از 1000 فروشنده حرفه‌ای برگزار کردم، در ساعت تنفس فروشنده‌ای به من مراجعه کرد و برایم حکایت جالبی تعریف نمود. من بلافاصله با توجه به وضع ظاهری او دانستم که فروشنده موفقی است. لباس بسیار آراسته‌ای پوشیده بود، اعتماد به نفس را به نمایش می‌گذاشت و از آرامشی خاص برخوردار بود. او خودش را فروشنده موفقی می‌دانست. او به من گفت وقتی کارش را شروع کرد با فروشندگان کوچک در رابطه و معاشرت بود. در 6 ماه نخست فعالیتش دانست که در شرکت او 4 فروشنده موفق دارند که اغلب اوقاتشان را با هم می‌گذرانند. آنها به فروشندگان سطح پایین اعتنایی نمی کردند. او به فروشندگان سطح پایین، به خودش و به فروشندگان تراز بالا توجه کرد و بلافاصله متوجه موضوعی شد. فروشندگان پرفروش در مقایسه با فروشندگان کم فروش لباسهای بسیار بهتری می پوشیدند. گوش به زنگ، هوشیار و شیک بودند و حرفه‌ای به نظر می رسیدند. به آدم‌های موفق شباهت داشتند. راهنمایی بخواهید. روزی از روزها او از یکی از فروشندگان موفق پرسید که برای موفق‌تر شدن چه می‌تواند بکند. فروشنده موفق از او پرسید که آیا از مدیریت زمان استفاده می‌کند؟ معلوم شد که این فروشنده جوان هرگز با مفهوم مدیریت زمان آشنا نشده است. فروشنده موفق به او گفت از چه سیستمی برای مدیریت زمان پیروی می کند و چگونه می تواند آن را تهیه کند. فروشنده جوان به توصیه فروشنده موفق عمل کرد. دیری نگذشت که از زمان استفاده بهینه می کرد. بعد از آن این شخص تصمیم گرفت از فروشندگان موفق الگو برداری کند. او نه تنها از فروشندگان موفق پرسید چه کتاب‌هایی را بخواند و به چه نوارهایی گوش بدهد، بلکه از نزدیک به تماشای آنها نشست و آنها را الگوی خودش قرار داد. هر روز صبح قبل از اینکه کارش را شروع کند، روبروی آینه‌اش می‌ایستاد و از خودش می‌پرسید آیا من شبیه بهترین فروشندگان در حرفه خودم هستم؟
به تفاوت‌ها توجه کنید. او با دیدی منتقدانه به خودش نگاه می‌کرد، به خصوص به لباس و طرز آرایش و سر و وضع خود دقیق می‌شد. اگر احساس نمی‌کرد که شبیه فروشندگان طراز اول است، آنقدر لباسش را تغییر می‌داد تا در ردیف آنها قرار بگیرد. تنها در این صورت بود که به محل کارش می‌رفت. در مدت 1 سال او تبدیل به یکی از فروشندگان طراز اول در کارش شد. در این زمان او تنها با فروشندگان بزرگ و موفق معاشرت می‌کرد. او تبدیل به یکی از آنها شده بود. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.